طلاق رجعی طلاقی را میگن که با لفظ گفته میشود که فقط در طلاق استفاده میشود. او اصطلاح اما ترمینی طلاق است. مگه عربی در طلاق تو کیه؟ انت مطلقه مقصد به همین لفظهای مطلقه. اما در تاجیکی ما هم طلاقت کردم، یک طلاقت کردم، دو طلاقت کردم. همین لفظها یا طلاقی صریح رجعی هست. اگر مثلا مرد زن شد که طلاقت کردم یا یک طلاقت کردم یا دو طلاقت کردم، برای اون که اگر پشیمان شوه همون زن برگردوندنی شوه، حجت نیست که با ایسر اینا خطبه بخونن، با شاهدا باشن، با او بخشیدن و قبول کنه و حجت نیست. مرد حق رجوع داره، میتونه که رجوع کنه. رجوع میشوه که اینا مثلا دستی زنش به شهوت قفید، همین گویا نکاحش کرد. زنک یک بوسه کرد نکاح میشوه. یا که مثلا زنک هم تری بعدی طلاق رجعی خونه پدرش رفته است، خسرش راهش نمیته، همین دهنی در میره میگه که من رجوع کردم به تو، نکاح میشوه. اینجا دیگه روزگی زن هم در کار نیست، با شرطی که طلاق رجعی باشه. اگه او طلاق کور نمیشوه، او طلاق علاقه در 4 پیس که رفتگی است، او کور نمیشوه. نه که برای اون که زنک بر بگردونی همین رجوع کفایه میکنه ای طرفی مرد. خب طلاق دیگه طلاق با این میگن وقتی که با لفظهای کنایه طلاق کرده میشه. اینا در خطب و عادتا برای میگن جواب تا دادم، سر دادم، دفع شبانیتی طلاق میگن. یعنی لفظو قطعی اگر بگه گم شا یا یکون حقارتی عروسی کنه نیتش اگر طلاق باشه، همیشه طلاق با این واقع میشه. برای چی با این میگن؟ برای که این با لفظ کنایه که هست سخته. بعد طلاق با این تو زنک ایسر اینا و نکاح نکنی، او زنک زنیت نیست، قطعی و معامله کرده نمیتونی، او رجعی نیست. حتما باید شاهدا باشن، حتما او زنک تن نفس شد و بخشده حضور شاهدا، مرد قبول کنه و مهر نو فرض میشه در کلای مرد. مهر زنک ایسر نو میدی، این شوخی نیست. اما یا با قلی دودن جراستن میبروی و این مردم بدونن اگر قانون معقول نمیکنن. در طلاق رجعی وقتی که ایده زنک بگذره رجوع نکنه تو همون وقتا. 3 حیث زنک دید طلاق رجعیش با این شیده نکنه دیگر نمیتونه رجوع کرده. برای همون زنک ایسری نو گرفتن با مجبوره که مثلا برای نکاح کنه، با او ببخشه و این قبول کنه در حضور شاهد و مهر نو قطعی. نه که اگر ایده زنک نگذاشته رجوع کنه سبکک میتونه که مقصد ای خودش کنه. خب انا اگه همه طلاق رجعی و با این آیا به هم دیگر میچسبن یا نمیچسبن؟ در همینجا در شریعت 4 صورت هست. رجعی، بعدی رجعی میکنی، بعدی رجعی با این میکنی، بعدی با این رجعی میکنی، بعدی با این. رجعی در رجعی میچسبن، هر خیلی باشه. اینا مثال گفت طلاقت کردم، یا لحظه پس بگو که با طلاقت کردم، یا که اینا 3 طلاقی، یا دم پس گفت که با 1 طلاقی یا 2 طلاقی یا 3 طلاقی میچسبه. این جای شک نیست. ولی همین بابای حاجی گفت که بسول زنش گفت که طلاقت کردم، بعد گفت 3 طلاقت کردم، چی میشه؟ 3 طلاق میشه. اون میچسبه. خب رجعی در با این میچسبه. زنش گفت که جواب تا دادم، بعدی چند با گیزله شده این دفعه اومد گفت که انا طلاقت کردم یا 1 طلاقت کردم، اینا دو تشید اندسته. خب با این در رجعی میچسبه. زنش گفت که طلاقت کردم یا 1 طلاقت کردم، بعد یو بگو که جواب تا دادم، شید دو تا جواب تا دادم با این بود، دو تشید. فقط در یک صورت همین با این در با این نمیچسبه. زنک گفت که سر دادم یا جواب دادم، بعدی چند با گیزله شید گفت با جواب دادم، دیگه نمیچسبه. با این در با این نمیچسبه. مدت هم وقتش چند خواهد باید باشه؟ چرا؟ همین مثال گفت باینش مثال چی؟ برای نچسبیدنش. برای که نچسبه ایده زنک باید بگذاره و جایی که میچسبیده گیوده. ایده زنک که نگذاشته باشه میچسبه. یعنی همین 4 صورت در 3 صورت میچسبه. رجعی در رجعی میچسبه، رجعی در با این میچسبه، با این در میچسبه، فقط با این در با این نمیچسبه. فهمیدی اگه؟ الان اگه سری هم مسئله میایم که
زنک گفت که طلاقت کردم و بعدش گفت 3 طلاقت کردم. اون عادتا مردم جاهل که هستن طلاق میکنن با هم طرف عروس کشتل شاه میگیرن پیرخر کو مردک باشه کو 3 تشکیل تر یک جهالت ابلهی داریم ده. الحمدلله همه مسلمانیم قاعده شریعت رعایت میکنیم، نه که به درجه جاهلیم که فکر نمیکنیم که کلمه 3 طلاق اصلا غضب خدا را میاره، خدا را خوش نمیآید، همین گناهگار میشه و هم گویندش نه کو مرد باشه بر 3 طلاق کو اوه برای ایام دختری تو جدا شدن شرط نیست 3 طلاقش کنه، هم یک طلاق قطعا جدا میشه. اگر هر دو طرف که نخواستن زندگی کردن بچه که رجوع نکرد عیده دختر که گذشت میتونه شوی دیگه کنه بره، چی لازمه 3 طلاق کردن؟ خب مسئله ای که اگر در اول طلاق با این کرده باشه، این مثال گفت جواب تا دادم یا سر دادم، بعدی چند گیزلش کردن یا که دودیتش کردن چه خیلی باشه با گفت 3 طلاقت کردم، آیا همین 3 طلاقت کردم ده همین جواب تا دادم میچسبه یا نمیچسبه؟ با ظاهر روایت با قول ائمه ثلاثه با قول امام اعظم ابو حنیفه، امام ابو یوسف، امام محمد میچسبه. برای که 3 طلاق اگر چند مغلظه است اما لفظش لفظ صریح است، لفظ کنایه نیست، برای میره با این نمیگن، این در با این میچسبه. فقط شیخ نجم الدین زاهدی صاحب کتاب الحاوی فی الفتاوی، یک کتاب داره الحاوی فی الفتاوی، همین شیخ همین نجم الدین زاهدی همین گفته است که از بس که 3 طلاق مغلظه های بعد 3 طلاق دیگه نمیشه رجوع کرده، همین خاطر حکمی با اینش بده، با این لفظی هم که نباشه با این معنوی میشه و با این ده با این نمیچسبه. این هم رنگی با اینش کرده است، گفته است اگر طلاق یکم با این باشه یعنی هم جواب تدادم یا سر دادم باشه 3 طلاق در اون نمیچسبه. از بس که همین طلاق به حد زیاد که بعد شده است، این بیچاره ملوهارم همین مرده شونه دختیان همین قولک شوزه قپیدیان همین که کستای کو خواهی بیایی به همین مقصد فتوا بتیم. اگر مشرطی که همین حکم شریعه در جامعه جوری باشه و قاضی اسلامی باشه شنیده باشه که کسی طلاق با این کرد و بعدش 3 طلاق کرد با میخوان زندگی کنن زده جدا شو میگیره قاضی دینی، نه که از بس که اولی نیسته که این کارو خیلی قولک نجم الدین زاهدی قطیب همین دیگه همین اجباران که این بچه خیلی فرزند داره و زندگیش کلید چیده است با همین رجوع میکنن، میگه باور کنی همین میگه بسیار قولی که میلنگه قولی که در مقابل قول ائمه ثلاثه باشه و دیگه ایروی زور اومد مجبوری در این حالت هم یک قیلک اندکک میکنن یا اون قیلک ای گویا. برای بسیار احتیاط کنی بچه های عزیز، این مسئله طلاق بسیار وضعینه. حضرت میگه تزوجوا ولا تطلقوا فإن الطلاق یهتز بالعرش، نکاح کنه طلاق نکنه که این طلاق عرش خدا را میلرزونه، خدا را خوش نمیآید. ابغض الحلال الی الله طلاق، های همه منفورترین بدترین حلال در پیش خدای تعالی طلاق های. طلاق برای مرده که رخصت های مباح های میتونه طلاق کنه، نه که خدا خوش نداره که همین بندهای خدا از هم دیگر جدا شوانه طلاق کنه. خیلی بعضی حالتهای میشه که دیگه علاج نمیمونه، اینا فرض کرده و این تا فرزند نشید، این مردک میگه از زن دیگه میگیرم طرف که زن به حد سخت مقابل میشه که نه این اول جواب شبته بعد در همین حالتها کلونو با هم دیگر باید مصلحت کنن، با همین گفته شنید با تنجی و آرامی بشینن. مرد در حالتی که زنک در حیض نباشه خشک باشه، مثال میگه که اینا طلاقت کردم یا طلاقت کردم با همین خلاص انشالله اوشان پشت زندگی خودش میره و ایشان ایده زنک گذشت بتونه شوی دیگه کنه. برای مرده که ایده هم در کار نیست، روزی دیگهش میتونه که زن بگیره. اگر با مصلحت چید سود دوک نمیشود، جنجال و دعوا نمیشود، نگه همین در حالت غضب خشم احتیاط کنید که همین شیطان آدم رو وسوسه میکنه و شویوشه. همین اگر بسیاری بعد گیزالت کرد همین یک خمچه که بگی یک برش بند در بندوی پوچه شد غضبت پس شده بود، مقصد طلاق شتونه در سرتون میگیره. طلاق سیاست نیست، طلاق حقارت نیست، طلاق ترس دادن نیست، طلاق حکم شریعت ای اگر گفتی واقعی میشه. ایشان خود محمد ایوبی ما انشالله ای جوانای تعلیم گرفته و خوانده و در خاندان بزرگا تربیه یافتگی این سخنو به این دخل ندارن، این سخنای نمی شما در دخل دارن. خداوند
ایشان خیر از جمعی بلا و گزنده حفظ کنه، همراه تازه عروسش از جمعی خشی های زندگی برخوردار بگردونه. پروردگار بینشان الفت و مودت و محبت برقرار بسازه تا اینکه احترامی همدیگر را به جا بیارن، احترامی والدینشون را به جا بیارن. پروردگار از دامانشون فرزندای خوب، صالح، عالم، قاری، محب خدا و پیغمبر به دنیا بیارن. پروردگار برادرایی را که در این محفل خیر شرکت دارن، به زنا را صاحب زنی صالحه، به فرزندا را صاحب فرزندای خوب صالح صالحه. برحمتك يا رب.